الله اکبر. از اون موقعی که ریختن در خونه امیرالمومنین و حضرت زهرا 2-3 مرتبه هجوم آوردن، 2-3 بار هجوم آورده بودن، اما یک بارش بود که برخورد کردن و زد و خورد کردن با حضرت زهرا، همون باری که همتون شنیدید. من نمیدونم با چه الفاظی بگم. توی نقلی خود حضرت زهرا سلام الله علیها میگه خانومی که معمولا طبیعی هم هست، خانومی که به هر حال جنینی داره، بچه‌ای داره، حامله هست، تمام سعیش بر این هستش که این جنین رو حفظ کنه. وقتی که این نامردا پشت در بودن فشار میدادن، حضرت زهرا سرش آورده بود پایین، خم کرده بود که فشار به بچه نیاد. خودش فرمود حرم آتیش از زیر در صورتمو میسوزون وقتی صورت پایین آورده بود. تا یه مقداری نگه داشت، دیگه بیشتر از این طاقت نداشت، رفت پشت در وایساد که کسی صورتشو نبینه، کسی او رو نبینه. این نامردا اومدن داخل، درهای قدیمی سنگین، وقتی 40 نفر ریختن تو و بعضیا لگد میزدن، میفهمیدن تعمدن لگد میزدن به در. حضرت زهرا سلام الله علیها تمام درد رو تحمل کرد، امیرالمومنین رو صدا نزد. علی نباید بیاد دم در، این همونیست که دشمن میخواد که باهاش درگیر بشه. فقط اون لحظه آخر که داشت میافتاد گفت یا رسول الله اها کذا یفعل به حبیبتک و ابنتک، باید با دخترت این رفتار رو بکنن. بعد افتاد گفت یا فزت خزینی. امیرالمومنین رو دستشو بستن بردن. تو بعضی از نقل‌ها که خیلی این من دیدم، تو بعضی از نقل‌ها عمامه‌شو دور گردنش پیچیدن و بردنش امیرالمومنین رو. که خدا رحمت کنه مرحوم جعفر آقای مجتهدی توی مکاشفه‌ای که خودش درخواست کرده بود این صحنه رو دید که امیرالمومنین عمامه به گردنش کشیدن بردنش. وقتی که حضرت زهرا بعد از لحظاتی به هوش اومد سوال کرد ابوالحسن کجاست؟ امیرالمومنین کجاست؟ گفتن خانم بردنش. تعبیر روایت اینه لا صد خمارها، پوشی زد و اشتملت به جلبابها، چادر سر کردن، دست حسنین رو گرفتن در جمع زنان بنی هاشم رفتن به سمت مسجد. وقتی رفتن امیرالمومنین رو پله اول منبر نشسته بود و رو پله بالایی یه نفر با شمشیر که اگر امیرالمومنین بیعت نکنه این شمشیر فرود بیاد. این موقع زهرا رسید، این موقع حضرت زهرا رسید. تا رسید فرمود دست از پسر عمم بردارید وگرنه نفرینتون میکنم، یک نفرتون سالم نخواهید بود. سلمان قسم بخوره میگه دیدم پایه های مسجد داره میلرزه. امیرالمومنین به من اشاره کرد که سلمان خانم رو دریاب. سلمان اومد دم در. دختر رسول خدا، پدرتون پیغمبر رحمت بود، برای درخواست عذاب نیومده بود، شما هم نفرین نکن. حضرت زهرا فرمود که سلمان ببین با امیرالمومنین چه میکنن، ببین با علی چه میکنن. سلمان گفت خانم خود امیرالمومنین منو فرستاده. تا این رو گفت حضرت زهرا فرمود چشم. اون موقع شمشیر رو از سر امیرالمومنین برداشتن، دیگه ترسیدن. حضرت امیر اومد به سمت در. یه لحظه خودتون تصور بکنید، غیرت الله اومد دم در. وقتی حضرت زهرا رو تو اون وضعیت دید سرش انداخت پایین، انگار خجل شد. شرمندتم زهرا جان، اون کاری که باید بکنم نتونستم برات بکنم، تو با این وضعیت اومد. سرش انداخت پایین. حضرت زهرا دید وقتی که این مظلوم عالم سرش انداخته پایین، گفت یا ابوالحسن روحی لروحک الفدا و نفسی لنفسک البقا، ان کنت فی خیر کنت معک و ان کنت فی شر کنت معک. جانم فدای تو، من سپر ولای تو، در خوشی و ناخوشی من با تو هستم. تو نباید خجالت، تو نباید شرمنده باشی. عرض میکنیم زهرا جان فقط شمشیری رو دیدی بالا سر امیرالمومنین، اما دخترت خنجر رو گلوی برادرش حسین دید که داره کشیده میشه. دخترت زینب کبرا خنجر رو گلوی برادرش دید.